حسین جان اون وقت که چند هزار تا دور هم جمع می شدیم گریه می کردیم، اما حالا غریبانه برات گریه می کنیم. ما اصلا گمان نمی کردیم جلساتت مثل خودت غریب بشه. حسین جان چه حملاتی به بدنت کرده بودن که وقتی خواهرت اومد با تعجب نگاه به بدنت کرد، سر نداشتی، لباس نداشتی، پیراهن کهنتو برده بودن. با تعجب سه تا سؤال ازت کرد: انت اخی، تو برادر منی، و ابن والدی، تو پسر علی بابا، و ابن امی، تو پسر فاطمه.